اجازه بدید به تل اویو بریم، همراه بشیم با همکارم بابک اسحاقی که از این شهر به ما پیوسته. بابک، حالا فارغ از این موضوع، این جاسوسی که جمهوری اسلامی اونو اجیر کرده بود، میخوام به موضوعی که همین الان در حال اتفاق است بپردازیم. همزمان با آغاز سخنرانی حسن نصرالله میدیدم که ارتش اسرائیل بیانیه داده و حملات سنگینی رو به لبنان آغاز کرده. بیشتر از تو بشنویم چه میگذره. سخنان حسن نصرالله همچنان ادامه داره و این یک نقطه عطفی شده برای تشدید تنش‌ها. آغاز سخنان حسن نصرالله که به اون خواهم پرداخت باعث شد که هواپیماهای اسرائیلی کمربند آتشی را در جنوب لبنان از منطقه المنصوری گرفته تا پایین رودخانه لیتانی و جنوب لبنان آغاز کنند. هواپیماهای اسرائیلی بر فراز بیروت درست در زمانی که حسن نصرالله در حال سخنرانی هست در فاصله کم هم به پرواز در اومدن. در مقابل درست در همان زمان آژیر خطر در مناطقی در شمال اسرائیل و این بار در نهار یا پایین تر از شمال اسرائیل کمی در اونجا هم آژیر خطر به صدا در اومده. هنوز معلوم نیست که در این آژیر خطر چند موشک و پهپاد شلیک شده. صبح امروز از پهپادهایی که به سوی اسرائیل پرتاب شد یک سرباز اسرائیلی کشته شد. در کنار اون امروز پس از اینکه حسن نصرالله سخنان خودش را آغاز کرد به یک اعتراف بزرگ دست زد و گفت که شکی نیست که ما ضربه بزرگی از اسرائیل خوردیم، زیرا اسرائیل تکنولوژی بزرگی دارد. من بارها و بارها سخنرانی های حسن نصرالله را گوش کردم، تا به حال هیچگاه به هیچ عنوان به شکست خودش اعتراف نکرده بود. یک شخصی هستش که اصولا بلند پرواز هستش، شعار زیاد میده، اما این بار برای اولین بار به شکست خودش اعتراف کرد. او گفت که اسرائیل از تمامی خطوط قرمز گذشته و میتوان آنچه را که او جنایت بزرگ اسرائیل خواند یک نوع اعلان جنگ دانست. حال مفسرین باید بشینن و تفسیر کنند که آیا منظور او از این اعلان جنگ چه هستش. در کنار او از دولت عراق و همچنین از جمهوری اسلامی، بزرگترین پشتیبان خودش، و همچنین دولت سوریه تشکر کرد که در دو روز گذشته به او کمک کردند از جمهوری اسلامی به خاطر اینکه زخمی ها را به ایران برده. او گفت که دشمن هزاران دستگاه پیجر را در زمان واحد هدف قرار داد. به گفته او بسیاری از این پیجرها در دستان غیر نظامیان بوده و همچنین کارکنان بیمارستان بوده که اونها زخمی شدن. او گفت تعداد این پیجرهایی که منفجر شدن 4000 دستگاه بوده. به گفته او قرار بوده که اسرائیل 5000 نفر را در اینجا بکشه، اما موفق نشده. و او گفتش که هنوز معلوم نیستش که در رابطه با انتقام حسن نصرالله چه میگوید. سخنان حسن نصرالله ادامه داره و ما دنبال میکنیم. آره، همین الان هم نگاه میکنم در یه بخش دیگه از صحبتاش که همین الان کرده، گفته که تا جنگ در نوار غزه ادامه داره جبهه شمالی فعال خواهد بود. ممنونم از همکارم بابک اسحاقی که از تل‌آویو همراه ما بودی. مرسی بابک.